خدا در تیم پرسپولیس و در بازیکنایی که تو این بازی میکنن اون لیاقت رو دید، اون شخصیت رو دید که الحمدلله به قهرمانی هم جام حذفی هم جام لیگ برتر. ما نشون دادیم که پشت علی هستیم، ما نشون دادیم که علی هم مثل برادرمونه و نخواستیم تنهاش بذاریم. همه بازیکنایی که دارن جلوی علی بازی میکنن از دروازه از علی بیرانوند مثل خانوادهشون محافظت میکنن و که خدا رو شکر تمام این زحمت ها به ثمر نشست و قهرمان شد. خدا رو شکر. خلاصه و مفید و قهرمانی لیگ برتر، جام حذفی و سوپر جام. نمیدونم بالا چی بگم، انقدر فشار رو ما بوده یه ذره مغزمونم هنگه دیگه، انقدر فشار. جنب استادیومو چطور دیدی؟ یه جنگ روانی خیلی عجیبی هم قبل بازی همیشه حساس بوده، دربی همیشه حساس بوده، الان که دیگه حالا فینال جام حذفی بود که به هزار برابر حساس بود و نهایتش خدا رو شکر تونستیم برخواد. خدا رو شکر تونستیم قهرمانی دوم رو هم تو این فصل به هوادارامون تقدیم کنیم. امیدوارم از مون راضی بوده باشن. فصل خیلی سختی داشتیم، هم ما هم هوادارا هم کادر فنی و هم کادر مدیریتی. همیشه دعایی که برای خودم میکنم عاقبت به خیریه که خدا رو شکر میکنم تو اولین فصل حضور تو پرسپولیس 2 تا 3 جام تونستیم برنشیم. 3 جام دیگه اتوماتیک وار قهرمان سوپر جام هم شدیم. بخاطر سال سختی رو که داشتیم و تونستیم خیلی خوب تموم کنیم. امسال اگر اتحاد توی تیم ما نبود قطعا این موفقیت حاصل نشد. یه داستانی هم قبل بازی پیش اومد تو نشست خبری، آقای ساپینتو گفتن که اون خوشحالی علی بیرانوند رو فراموش نکردم و هواداران فراموش نکنن. موقعی گرم کردم علی بیرانوند مورد کم مهری قرار گرفت. ببین به هر حال این حساسیت ها هست. قبلش خود علی چون بسیار بچه شوخیه، اونم یه جور دیگه کری خوند و همین داستان ها هستش. آقای ساپینتو رو دیدین که اصلا چه مهم اینه که در واقع اون تهشون احترامه و اون شأن فوتبالی. به هر حال اینا همشون تو رده ملی هستن و سطح بازیاشون هم بالاست، میدونن دیگه این بحث حرفه‌ای‌گری تو فوتبال رو میدونن. آقای ساپینتو رو دیدم کنار زمین، متاسفانه یه سری حواشی براش پیش اومد و حیف دیگه. باید هیکل یحیی گل محمدی رو سر تا پاشو طلا بگیرن. انصافا این مرد نشون داد که هم به لحاظ اخلاقی، هم به لحاظ شرافت، هم به لحاظ معرفت، هم به لحاظ فنی مدال طلا برازندش. بازی بسیار سخت و دشواریه. وقتی حذفی است حساسیت های خاص خودش داره، ولی چون بچه های ما بسیار خوب تمرین کرده بودن، کادر فنی آمادگی بسیار خوبی به تیم داده بود، از قبل میدونستیم با عنایت حضرت حق انشالله برنده میاییم بیرون و وعده همدلی بچه ها و کادر فنی و کارکنان محقق شد و این قهرمانی رو برای هواداران برمغان آوردن که شهد شیرینی در این روز بسیار میمون، روز ولادت علی ابن موسی رضا مبارکشون بود. خدا رو شکر بازی رو بردیم، حقمون برد بود، لیگو برده بودیم، دنبال جام حذفی بودیم، خدا رو شکر جام حذفی رو هم به دست آوردیم. تبریک میگم به باشگاه بزرگ پرسپولیس، تبریک میگم به هواداره عزیزمون، چه اونایی که توی استادیوم بودن، چه اونایی که تو خونه هاشون بودن، انرژی مثبت دادن. خدا رو شکر روز خوبی رقم خورد، فینال جام حذفی رو بردیم، دربی رو بردیم و بهتر از این هم اتفاق نمیشه. بازم خیلی خوشحالم. آقا مثل فینال جام حذفی سال 77 این بار کنار زمین خیلی دیگه. برادر وقتی عاشق باشی باید تلاش کنی. من به خاطر پیران پرسپولیس، تیم پرسپولیس یه روز گفتم همه کار میکنم، خدا رو شکر خودم رومونو گرفت و خوشحالیم و خوشحالیمونو انتقال بدیم به همه طرف. دو تا جام خودمون گرفتیم، سومیش هم که با ماشین داریم. این شیرینی زحماتمون بود و این اتحاد همدلی که همه سر جای خودشون کار خودشون انجام دادن، بهونه نیاوردن. یه پست توی این حساب گذاشتم، کمتر حرف زدیم بیشتر عمل کردیم. به نظرم بازی خیلی خوبی بود. ما تیم قطعا تیم سرتر بازی بودیم و خدا رو شکر تونستیم به نظرم میدونیم تو 90 دقیقه کار تمام کنیم، ولی خب بازم توی 120 دقیقه کار تمام کردیم و انشالله بتونیم سال بعد تو آسیای همینجوری ادامه بدیم. بله سال پیش ما جامی نگرفتیم، ولی خب امسال ما توی فکر کنم 7 سال 8 سال گذشته یا قهرمان شدیم، یه سالم نایب قهرمان شدیم، یکی دو سالش نایب قهرمان شدیم. پس یعنی تیم ما تیم خیلی خوبیه، تیمیه که به نظرم شایستگیشو داره و رقیبا باید به ما احترام بذارن همونطور که ما به همه احترام میذاریم. خدای نکرده بی احترامی به کسی نکردیم تا به امروز و امروز هم به نظرم مزد زحمات
امسالمون رو گرفتیم، مخصوصا بعد از فوق‌العاده بودیم، 10 تا بازی اگه شما نکنم 10 تا بازی 10 تا برد، به نظر مستحق قهرمانی بود. یه فینال جذاب و خوب رو فکر کنم دیدیم، تیم خوب قابل احترام استقلال، هوادارهای خوب، کاش بقیه سکوها هم آماده بشه که پرش این استادیوم اینجوری قشنگه. درسته که به حال تهش یه طرف خوشحاله یه طرفش ناراحته، ولی اون جذابیت با هوادارهای بازی فکر کنم کیفیت عالی داشت، خیلی حال داد این شکل قهرمان شدن با یه بازی خوب و حال جلوی رقیب دوست داشتنی سنتیمون، و بازی هم فکر کنم خیلی کیفیت خوبی داشت، موقعیت‌های خوبی داشت، خیلی حال داشت. اول فصل فکر دبل کنیم، اول فصل فکر دبل کنیم، حتی بعد اون هشت امتیاز که عقب افتادیم. یه شعار معروفیه میگه اگه میخوای جام بگیری باید بیای پرسپولیس. وقتی پرسپولیسی فقط به این فکر میکنی که جام بگیری، یعنی قطعا ما شکلی که شروع کردیم هدفمون بود که بتونیم دبل کنیم، بتونیم جفت جام‌ها رو بگیریم، بتونیم بریم تو آسیا هم نتیجه بگیریم. یه تایمی رو خیلی خوب جلو بودیم از رقبامون، ولی اینقدر رقبا عالی کار کردن، خوب کار کردن، قوی بودن که به حال یه مقداری هم عقب افتادیم، ولی فکر میکنم این بزرگی تیم رو نشون میده که شخصیت بزرگ پرسپولیس رو که تونستیم برگردیم و جفت جام‌ها رو بگیریم.